شرکت صنعتی اطلس میله در سال 1375 در سایه الطاف الهی توسط خانواده منتزه ثبت و احداث گردید. شرکت اطلس میله در آغاز راه با خرید واحدهای پرسکاری، تزریق پلاستیک و رول فرمینگ و با نصب و بهره برداری از ماشینالات مدرن صنعتی که از آخرین تکنولوژی روز برخوردار بودند به پیشرفت ادامه داد و بعد از گذشت چند ماه اولین محصول شرکت با برند اطلس میله به بازار عرضه گردید. شرکت صنعتی اطلس میله از سال 1375 در زمینه تولید انواع ریل‌های پرده شروع به فعالیت کرده. چند سال بعد با تأسیس دستگاه‌های اروپایی خود، شرکت اطلس میله تونسته ریل‌های پرده چشویی رو تولید کنه و به سبد محصولات خودش اضافه نمود. همکنون شرکت اطلس میله در زمره بهترین تولید کننده ریل‌های چشویی در ایران است. امید است با توکل به خدا، با افزایش تنوع محصولات گام موثری در اشتغال آفرینی و کاهش واردات و خروج ارز از کشور برداشت. در حال حاضر این شرکت مجهز به واحد قالب‌سازی، پرسکاری با قالب‌های پروگرسیو، تزریق پلاستیک PLC، متالایزینگ یا آبکاری خلا، رول فرمینگ‌های مدرن PLC جهت تولید ریل سوپر گریبر کشویی، اکستروژن آلومینیوم جهت تولید مقاطع آلومینیومی و خط رنگ تمام مکانیزه رباتیک الکترواستاتیک می باشد. این شرکت با دارا بودن خطوط مدرن تولید ریل کشویی گریبر که جهت رفاه حال مصرف کنندگان و همچنین حمل و نقل آسان تولید می‌گردد را با بهترین کیفیت و قابل رقابت با محصولات مشابه خارجی عرضه می‌نماید که به عنوان مرغوب‌ترین جنس زبانزد همکاران و مصرف کنندگان است. شرکت صنعتی اطلس میله